سنن النسائی مال احمد بن شعیب النسائی، دار احیاء تراث العربی ناشر 54. 315 را ببینید دوستان. عمر گفت من باشم تا که آب نیابم من نماز نمیخوانم. صریحه که عمر بن الخطاب میگه که 2 ماه هم آب نیابه نماز نمیخوانم. و این خلاف قرآن کریم، خلاف گفته رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. سوره النساء آیه 43. او لا جنوب الا عابری سبیل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحدكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. مس نساء کنایت از جماع هست و آب نیافتید پس تیمم کنید با خاک پاک. سوره مائده آیه 6. بسم الله الرحمن الرحیم. او لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. هنگامی که لمس نمودید زنها را پس با خاک پاک تیمم بکنید. عمر بن الخطاب خلاف حکم خدا حکم داده.